پیش از آنکه سکه‌های کاغذی وارد زندگی مردم افغانستان شود، معاملات بیشتر بر پایه سکه‌های فلزی و مبادله کالا به کالا انجام می‌گرفت. در بازارهای سنتی سکه‌های نقره، مس و گاهن طلا رایج بودند و ارزششان بر اساس وزن و جنس فلز تعیین می‌شد. در روستاها و مناطق کوهستانی مردم گندم، برنج، دام یا محصولات محلی را با پارچه، نمک یا دیگر وسایل مورد نیازشان معاوضه می‌کردند. چون افغانستان در چهارراه تجارت منطقه قرار داشت، پولهای خارجی هم مانند روپیه هند، تومان ایرانی و حتی سکه‌های روسی نیز در گردش بودند و در معاملات بزرگ از این پولهای خارجی نیز استفاده می‌شد. این شیوه سنتی هرچند کارآمد برای زمان خودش بود، اما مشکلات زیادی داشت. حمل سکه‌های فلزی بسیار سنگین و دشوار بود و توافق بر سر ارزش کالاها همیشه اختلاف برانگیز بود. نیاز به یک ابزار مالی سبکتر و قابل اعتمادتر زمینه را برای پذیرش اسکناس‌های کاغذی در جامعه فراهم کرد. با وجود اسکناس‌ها در دوره امان‌الله خان، افغانستان نخستین گام‌های جدی را به سوی بانکداری نوین برداشت. امان‌الله خان پس از استقلال افغانستان نخستین گام‌های جدی را در اصلاحات اقتصادی افغانستان برداشت. او اسکناس‌های کاغذی را چاپ کرد و واحد پول افغانی را معرفی کرد. این اقدام کشور را از وابستگی به سکه‌های فلزی و پول‌های خارجی بیرون آورد و زمینه تأسیس بانک‌های رسمی را فراهم ساخت. هرچند هنوز صرافی‌ها و بازار سنتی نقش اصلی را داشت، اما پایه‌های بانکداری نوین در همین دوره گذاشته شد. با آغاز سلطنت ظاهرشاه، بانکداری افغانستان وارد مرحله توسعه شد. در سال 1312 خورشیدی، دقیقاً 93 سال قبل، بانک ملی افغانستان تأسیس شد و در سال 1318 در افغانستان بانک با سرمایه 120 میلیون افغانی آغاز به کار کرد. در این دوره شعبه‌های بانک در کابل و ولایات گسترش یافت و بانک‌های تخصصی مانند بانک کشاورزی و بانک‌های صنعتی ایجاد شدند. با وجود این پیشرفت‌ها، صرافی‌ها همچنان اعتماد بیشتری نزد مردم داشتند. اما نظام بانکی دولتی از ثبات نسبی در این دوره برخوردار بود. با سقوط سلطنت و اعلام جمهوریت، بانک‌ها تحت کنترل شدید دولت قرار گرفتند. سیاست‌های اقتصادی داود خان بر ملی‌سازی و تمرکزگرایی استوار بود. بانک‌ها بیشتر ابزار اجرای برنامه‌های دولتی بودند تا نهادهای مستقل مالی. هرچند تلاش‌هایی برای توسعه صنعتی و کشاورزی شد، اما محدودیت‌های سیاسی و نبود اعتماد عمومی مانع رشد واقعی بانکداری در این دوره گردید. پس از کودتای هفتم ثور و ورود حزب دموکراتیک خلق، بانک‌ها ملی‌سازی شدند و عملاً استقلال خود را از دست دادند. در افغانستان بانک همزمان نقش بانک مرکزی را هم داشت و نقش بانک تجاری را هم ایفا می‌کرد. اما ابزارهای سیاست پولی در این دوره بسیار ضعیف بود. جنگ‌های داخلی و مداخله شوروی باعث فروپاشی زیرساخت‌های بانکی شد. در دوره نجیب الله تلاش‌هایی برای اصلاحات صورت گرفت، اما بحران‌های سیاسی و اقتصادی و بحران‌های اجتماعی مانع از موفقیت این برنامه‌ها شد. با سقوط دولت نجیب الله و آغاز جنگ‌های داخلی، نظام بانکی افغانستان عملاً فلج شد. بانک‌ها یا تعطیل شدند یا کاملاً بی‌اثر بودند. با بازارهای غیررسمی مانند حواله و صرافی‌ها جایگزین بانک‌ها شدند. ارزهای خارجی و حتی پول‌های جعلی نیز در بازار در گردش بودند. اعتماد مردم به بانک‌ها کاملاً از بین رفت و اقتصاد کشور به طور کامل غیررسمی اداره می‌شد. پس از سقوط طالبان دوره اول و تشکیل دولت جمهوریت جدید، تلاش‌های گسترده‌ای برای بازسازی نظام بانکی آغاز شد. بانک‌های خصوصی و اسلامی تأسیس شدند و در افغانستان بانک نقش نظارتی گرفت. مردم با کارت‌های بانکی، حساب‌های دیجیتال و خدمات نوین نیز آشنا شدند. اما بحران کابل بانک در سال 2010 ضربه بزرگی
به اعتماد عمومی زد و نشان داد که فساد و ضعف مدیریت همچنان تهدید جدی در راه بانکداری افغانستان است. با بازگشت طالبان، محدودیت‌های شدید بر نظام بانکی افغانستان اعمال شد. دسترسی به ذخایر ارزی در خارج مسدود گردید و بانک‌ها با بحران نقدینگی مواجه شدند. اعتماد عمومی دوباره کاهش یافت و بسیار از معاملات به بازارهای غیررسمی و صرافی‌ها بازگشت. امروز بانکداری افغانستان درگیر مشکلات چون تحریم‌ها، خروج سرمایه و ضعف نظارت و عدم اعتماد مردم به بانک هاست. اما در کنار این بحران‌ها، امید به بانکداری دیجیتال و موبایلی همچنان در افغانستان باقی است. با بازگشت طالبان، محدودیت‌های شدیدی بر نظام بانکی اعتماد عمومی، دسترسی به ذخایر ارزی از خارج مسدود شد. دسترسی به ذخایر ارزی در خارج مسدود گردید و با بازگشت طالبان، محدودیت